میخوام برای همیشه شما رو از شر غذا درست کردن راحت کنم. چجوری؟ ببینید من فشار کاریم خیلی زیاده دیگه، خودتون میدونید. علاوه بر فشار کاری بچه داری دارم، یعنی بچه کلاس اولی دارم که خودتون میدونید چقدر سخته. ورزش میکنم، به خودم سعی میکنم برسم، خونم همیشه تمیز باشه، شوهرداری میکنم دیگه. هر چی که فکر کنی، هر کاری که فکر کنی من دارم انجام میدم، ولی هم همیشه به کارام میرسم، هم غذای خوب و آماده و حرفه‌ای دارم. بهم گفتین که بهتون ترفنداش رو یاد بدم چجوری این کار رو انجام میدم. من خودم یه سیستمی دارم واسه غذا درست کردنم که تا آخر ویدیو کامل بهتون میگم. همین که از دوستای شاغلم کمک گرفتم که شماها چجوری غذا درست میکنین که همیشه غذای خوب دارید، غذای حرفه‌ای دارید، هی مجبور نیستید برید رستوران و غذاهای بیرون بگیرید. از تجربه اونا هم استفاده میکنم، بهتون میگم چیکار کنید. یکی از کارهایی که انجام میدی اینه که از شب قبل آماده سازی بکنی. بهترین کار اینه که تو بدونی در طول هفته یا در طول ماه چه غذاهایی باید درست کنی. من همیشه یه لیست تهیه میکنم، من ماهانه تهیه میکنم. حالا ببین تو چجوری اوکی هستی. یه لیست تهیه میکنم، کلا مینویسم تو این ماه چه غذاهایی باید درست کنم. مثلا در هفته 2 بار خورش درست میکنم، مثل قیمه، قرمه. بقیه رو اختصاص میدم به غذاهای دیگه. حالا اینکه چه لیستی هم داشته باشی، من برات تو کپشن می نویسم که از چه غذاهایی استفاده کنی. اصلا یه لیست ماهیانه داشته باشی برای غذاها، چون معمولا چیزی که پیش میاد ما نمیدونیم چی باید درست کنیم، همیشه درگیر اینیم که امروز چی درست کنم. ولی اگر اول ما تو همه رو بنویسی که چه چیزایی قراره درست کنی، دیگه این مشکل برات پیش نمیاد. خیلی راحت لیستت هستش دیگه، هیچ وقتی رو اختصاص نمیدی به اینکه چه غذایی باید درست کنی و اینم که خریدای اضافه نمی‌کنی. تو اگه بدونی در هفته مثلا 2 تا غذای گوشتی داری، 3 تا غذای مرغی داری، 2 تاش با سبزیه، مثلا یه دونش کتلته، اینو بدونی دیگه نمیری وسایل اضافی بخری. ما اکثرا میریم این هایپر مارکت ها، شروع میکنیم به چیزایی خریدن که اصلا نیاز خونمون نیستش. خب من معمولا برای ظهرا غذای برنجی درست میکنم، برای شبا غذای خوراکی یا یعنی خوراک دیگه، مثل سوپ، آش، اینجور چیز. فکر کن فردا میخوام قرمه سبزی درست کنم. از الان میدونم گوشت رو از فریزر در میارم و همیشه پیاز چی میگن؟ پیاز له شده، رنده شده. آقا پیاز رو میریزم توی این غذا ساز. خب من همیشه 10 تا پیاز تو غذا ساز میریزم، بعد توی این ظرفای فریزری پکش میکنم. چجوری؟ ببین این ظرفای فریزری مورد علاقه منه، تقسیم بر 4 میشه که حالا الان این دیگه تمام شده، فقط این فلفلش مونده. هر چیزی که لازمه رو این تو میذارم. برای هر وعده پیازم هر یه دونه پیازی که میریزم تو غذا ساز تو یک کدوم از اینا میذارم. بعد خیلی راحت کافیه 1 دقیقه بیارمش بیرون از فریزر، یه فشار اینجوری بدم این در میاد میریزه. واسه همین هم فریزرم همیشه مرتبه، هم وقت صرف پیاز رنده کردن و اینجور داستانا نمیکنم. کار بعدی که انجام میدم اینه که حبوباتمو همیشه خیس کرده آماده دارم. مثلا من وقتی میرم حبوبات میخرم، لوبیا قرمز میگیرم، لوبیا چیتی، عدس، نخود، لوبیا سفید، اون چیزایی که میدونی لازمه. خب میگیرم، پدر این درآمد چقدر بد دارم درش میارم. چرا من اصلا اینو اینجوری دارم در میارم؟ حواسم به شما هست. لوبیا قرمز و اینا رو میگیرم، دونه دونه تو ظرفای انقدری خیسشون میکنم. خب میذارم قشنگ یه شب خیس بمونن. بعد که خیس موندن فرداش در میارم میریزم تو آبکش. هم دیگه خیالم راحته که خیسوندمش یه روز کامل. همین که هر موقع بخوام هر غذایی درست بکنم این دیگه آماده است، فقط کافیه اینو وردارم و بندازم تو غذام. واسه قرمه سبزی هم همینطور. من حبوباتم از قبل خیس کرده آماده دارم، یعنی تمام مواد اولیه من تو فریزرم آماده است. کافیه یه 2-3 ساعت در هفته یا در ماه وقت بذارم واسه این کار. ببین خیس کردن لوبیا کاری نداره که تو همون لحظه که لوبیا رو میخری وردار خیسش کن. خیسش کن بریز تو این کار 1 ثانیه است.
بعد فردا صبح که پا شدی بریز تو آبکش، بذار تو همین ظرفا. بذارین بهتون نشون بدم. ببینید اینو بذارم اینور. ببینید این لوبیاهای خیس شده آماده من. دقت کنید نمیپزمشون، فقط خیسشون میکنم به همین راحتی. الان میخوام یه قرمه سبزی درست کنم. 2 تا از اینا رو برمیدارم. حالا با توجه به حجم قرمه سبزی که میخوام درست کنم 2 تا اینا رو برمیدارم، یا مهمون داشته باشم 3 تا رو برمیدارم. دیگه خودتون دستتون اومده دیگه، میدونید چقدر براتون مناسبه، چقدر باید داشته باشید. کار بعدی که من انجام میدم اینه که سبزیامو همه رو آماده میگیرم. این هایپر مارکت ها هستن که سبزی قرمه دارن، از اونایی که بسته بندیه نه ها. مثلا اینجا یه هایپر مارکت خیلی خوب هست که اسمش میتاکیشه. بعد همه چی آماده داره. یک یخچالی داره که همه سبزی‌های تازه رو همونجا خورد میکنن و میذارن توی یخچال. میری در یخچال وا میکنی، هر چی دوست داری آماده پک پک میخری. ببین اینجوری مثلا روش نوشته نعنا جعفری، خودش آماده کرده، من میرم میخرم. فقط اینکه این نعنا جعفری سرخ نشده یا قرمه سبزی سرخ نشده. من میدونم موقعی که میخوام این کارو بکنم، پیازمو که درآوردم، حبوباتمو درآوردم، گوشتمو که درآوردم، سریع یه دقیقه اینو میذارم سرخ بشه، بعد اونا رو بهش اضافه میکنم. کار بعدی که انجام میدم، شب که دارم میخوابم این کارو میکنم تا صبح غذا جا میافته. یه دونه مولتی کوکر دارم که هم آرام پزه، هم پلو پزه، هم سوپ درست میکنه، هم کیک درست میکنه، بنده خدا هم حلیم درست میکنه. کاری که من از این میکشم و از هیچکی تا حالا تو زندگیم نکشیدم. از جون این بدبختو گرفتم این دسته بنده خداش خراب شد. حالا به اینجاش دقت نکنید. ببین من کاری که با این میکنم، یک کوچولو روغن میریزم. این روغن استفاده میکنم که حالا روغن زیتون تصفیه شده است و مناسب سرخ کردنه. میریزم کف این بنده خدا، گزینه پخت رو میزنم، سبزی رو میریزم توش، میرم به کارم میرسم. کم کم این سبزی سرخ میشه. وقتی سرخ شد درش میارم تو همین این مجددا، هی دیگه قابلمه کثیف نمی کنم. پیاز رو میریزم، زردچوبه رو میریزم، گوشت رو میریزم، تفت میدم و در نهایت میام گزینه آرامپز رو میزنم. 6 ساعت این بنده خدا واسه من میپزه تا خود صبح. من صبح دیگه یه غذای آماده جا افتاده مامانپز خفن دارم دیگه. اصلا نگرانی اینو ندارم که آقا صبح شده من غذا ندارم. حتی اگه مهمون داشته باشم هیچ نگرانی دیگه ندارم. خیالم راحته که همه چی آماده است. یه غذای حرفه‌ای دارم. صبح زودم که خواب بیدار میشم برنجمو خیس میکنم، حالا آبکش یا دم میکنم فرقی نداره، واسم دوتاش راحته. و بعد دیگه برنج رو تو قابلمه میذارم. حالا این حرکتی که من انجام میدم، چه مهمون داشته باشم چه مهمون نداشته باشم، به هیچ عنوان تحت هیچ شرایطی به من فشار نمیاد. همیشه مهمونان به من میگن پانی تو چجوری این غذاهای مثلا سخت و گوشتی رو درست میکنی، مثل باقالی پلو با گوشت، مثل گردن، مثل حالا ماهیچه توش باشه، قرمه سبزی باشه، آبگوش باشه، مخصوصا آبگوش تو این جون میده. یعنی بهت پیشنهاد میکنم حتما یه دونه این مولتی کوکرها بگیر، خیلی به دردت میخوره. پس تو حواست باشه حتما مواد غذایی تو ذخیره سازی کنی. همین کاری که من میکنم. ببین 10 تا پیاز درست کن. باورت نمیشه من خیلی وقتا که پیازم تموم میشه، مثل همین الان دیگه آماده ندارم پیاز، بعد میخوام غذا درست کنم سختم میشه. میگم خود چه کاریه، تو این پیاز لعنتی آماده کن یه دقیقه که یه دقیقه غذا تو بپزی. دقیقاً گیر هممون تو پیازه. من از خیلی از خانوما هم پرسیدم. حالا تجربیاتی که دوستامو بگم که از منم شلوغ‌تره، از 5 صبح میره بیرون تا آخر شب همیشه هم غذای خوب خورشت کرفس و قرمه سبزی و قیمه و زرش پلو اینا داره، چیکار میکنه؟ ببین اون یک روز در هفته زمان میذاره خورشتای تا آخر هفتهشو میپزه. حالا یک روز یا 2 روز، معمولا آخر هفته ها این کارو میکنه. بعد آخر هفته هم همیشه مهمونیشو میره، نه اینکه خودشو اسیر کنه. مثلا فکر کن 4 شنبه میره مرغ و گوشتشو میخره که مرغ و گوشتش فریزری نشه. چون من همیشه بهتون میگم یه بار فریزر یخش آب شه، دوباره بخوای درست کنی دوباره فریز کنی، اصلا دیگه انگار سم داری میخوری. این کارو میکنه و میداره مرغ و گوشتش رو چهارشنبه میخره.
اونایی که لازم نداره رو که فریز میکنه تو همین ظرفایی که بهتون نشون دادم. خب خودش میدونه تو این هفته قرار چه غذاهایی بخوره. فکر کن تو هفته میخواد کتلت بخوره، قرمه سبزی بخوره، زرش پلو با مرغ بخوره، لوبیا پلو با گوشت بخوره، هر چیزی. خب اینا رو دونه دونه آماده میکنه، مواد غذاشو، و شروع میکنه به درست کردنشون. همه رو به جز برنجا درست میکنه. ببین اینجوری خیلی کارش راحت تر میشه. اگه یه وعده قرمه داره یه وعده قیمه، این گوشتشو میپزه، قشنگ گوشتشو همه رو با هم مواد میزنه، تفت میده، بعد قابلمه هاشون رو جدا میکنه از هم. به همین راحتی چند تا قابلمه در میاره، تون تون غذاها رو میپزه. وقتی غذاها با هم پخته میشه خیلی کار آدم جلو میفته. یک بار میپزه، یه بار قابلمه شستنش رو انجام میده، همه چی با هم تموم میشه. مثلا تو فکر کن تا دوشنبه سه شنبه تو توی یخچال نگهداری، بقیه‌اش رو فریز کنی، بعد فقط همون روزی که میاد خونه برنجش رو میذاره و از فریزر هم صبح که داره میره سر کار در میاره، میذاره رو کابینه تا برگرده دیگه یخش آب شده و داغش میکنه و میخورن دیگه. به همین راحتی. یه حرکت باحال دیگه تو میتونی بکنی، اونم اینه که یهو به اندازه خیلی زیاد غذا بپزی. چجوری؟ الان بهت میگم. تو فکر کن میخوای، حالا من کلیت کردم به قیمه و قرمه، تو فکر کن میخوای قرمه سبزی بپزی. خب یه قابلمه بزرگ ور میداری، به جای یه دونه پیاز 3 تا پیاز میندازی، به جای یه وعده گوشت هم 3 وعده گوشت ور میداری. اندازه 3 وعده قرمه سبزی درست میکنی. حالا شاید بشه 4 وعده، هر قدری که خودت میدونی. در عوض تو یه قابلمه بزرگ خورشتی داری که خیلی دوستش داری. وقتی این غذا آماده شد، کاری که انجام میدی اینی که تقسیم بندیش میکنی. اول میذاری حسابی خنک باشه، بعد میریزی تو ظرفای کوچیک. دقت کن تو ظرفای فریزری باید بریزی. حتما هم خنک بشه، حتما هم درشون فیکس بشه که دچار یخ زدگی تو فریزر نشه. حالا فکر کن تو این کارو برای چند تا غذا انجام بدی. اینجوری دیگه اصلا وقتی ازت گرفته نمیشه. تو میدونی تو این هفته 3-4 مدل خورش فقط تو فریزر داری. اما باید به یه نکته دقت کنی. اونم اینه که زمانی که تو داری این کار انجام میدی، حتما باید گوشت و مرغتو تازه گرفته باشی. یعنی هر بار که گوشت میگیری بگو آقا این دفعه من 2 تا خورش میخوام درست کنم، فریز کنم، ولی برای فردا و پس فردات هم غذا بردار. اگه 2 تا خورش درست میکنی، هم برای فردا بردار، هم برای پس فردا، و بقیه‌شو فریز کن. یا مثلا کتلت، اگه میخوای کتلت درست کنی، اوکی زیاد درست بکن، ولی بدون که دیگه بیشتر از یه هفته نگذره، چون سیب زمینی توی فریزر باشه خب خراب میشه دیگه. سیب زمینی پخته رو زیاد نمیشه نگه داشت. در کل اینا همه روشایی هن که تو رو میندازن جلو، باعث میشن که تو زمان خیلی کمتری هدر بدی واسه غذا پختن. والا به خدا هیچ کس از غذا پختن به جایی نرسیده. البته یه چیزم که خیلی کمکت میکنه نظم دادن به یخچال و فریزرته که به شدت کارتو راحت میکنه. باعث میشه که تو زمان زیادی برای تمیز کردن یخچال و فریزر هدر ندی. من توی این ویدیو مفصل برات توضیح دادم که چی کار کنی یخچال و فریزرت همیشه خدا تمیز و مرتب باشه دیگه. هر بار که میخوای تمیز کنی یه وقت خیلی کوچولویی بگیره تمیز کردنش. قارچ هم حواستون باشه، اگر میخواین سالم و خوب بمونه هم باید همیشه درش فیکس بسته باشه، هم تاریک باشه. برای همین ظرفای قارچ رو همیشه تیره میزنن. شما کافیه یک دونه پلاستیکی که حالا یه رنگ خاصیه روش بکشی، پشت رو بذاریش توی یخچال، هیچ هوایی هم داخلش نره. پلاستیکش خیلی بزرگه ولی ندارم دیگه. من میدونم یه سری از آدما خیلی دستشون شله تو غذا درست کردن. من انقدر تحقیق کردم دلیلش رو تونستم کشف کنم. میدونی چرا یه سری از ماها خیلی آروم کار انجام میدیم، یه سری خیلی تند و سریع؟ دلیلش اینه که اون کسایی که خیلی آروم کار انجام میدن واقعا تمرکزشون رو کارشون نیست. یعنی اگه میخوان یه دونه زرش پلو با مرغ درست کنن، وسطش 2000 بار میرن سراغ کارهای دیگه. این یه نوع اختلاله ها. حالا بعداً مفصل اگه دوست داشتین راجبش با هم دیگه صحبت میکنیم. خودم دارم راجبش تحقیق میکنم. از این شاخه به اون شاخه پریدن تو زندگی خیلی بده.
حالا میتونه در مورد کار باشه، در مورد تحصیلات باشه، در مورد انتخاب رشته ورزشی باشه، باشگاه رفتن باشه. ولی از این شاخه به اون شاخه پریدن تو کار روزانه و روتین تو هم خیلی وحشتناکه. اصلا تحقیقات نشون داده کسایی که اینقدر وسط کارشون، الان داره چای میخوره، چای میذاره میره نمکو میریزه، نمکو میذاره میره سالادشو درست کنه، سالادو میذاره میره لباسا رو جمع کنه، بعد میاد میبینه وای چاییشو نخورده. کسایی که اینجوریان نمیتونن تمرکز کنن توی کار، هم آخر شب خیلی خسته میشن، هم متنفر میشن از کار روزانه، همین که به هیچ کارشون نمیرسن، همین که همیشه ناله میزنن از غذا پختن. آقا بخوای قرمه سبزی درست کنی، انجامش بده، تمومش کن، برو اون در این مولتی کوکر رو ببند، برو. میخوای سالاد درست کنی، تمرکز رو بده به سالاد، سالادتو درست کن، تموم شد رفت، بذارش کنار، برو سراغ کار بعدی. پس ازت خواهش میکنم تمرکزتو بنداز روی کار. دلت هم چایی نخواد گفتم با شما بشینم یه چایی بخورم، چون من واقعا در طول روز وقت نمیکنم بشینم با آرامش حرف بزنم چایی بخورم. این چایی هم چایی لاهیجانه، یه چایی خیلی خوبیه، هیچ طعمی نداره. من این چایی رو اولین بار خونه مادر شوهرم اینا خوردم که خب خیلی تلخ بود برام، ما همیشه عادت داشتیم چایی معطر میگرفتیم. اولین بار خوردم و خوشم نیامد راستشو بخوام، دیدم که خیلی طعمش گسه و خب خانواده همسر منم خیلی تیره میخوردن، چی میگن چای غلیظ تیره، آره تیره میخوردن، من روشن میخوردم، دوست نداشتم. بعد چند بار که خوردم کم کم عادت کردم. الان من چایی رو بدون هیچی میخورم و فقط از این چایی میتونم بخورم، اینقدر که چاییش خوبه. چایی هست، حالا یه عطر خیلی خوبی هم داره، شما که نمیتونید عطرش رو متوجه شین، بی‌نظیره. این چایی هیچ افزودنی بهش اضافه نشده. وقتی شما یه اسانسی یه چیزی میبینی تو چایی و حالا چایی رو میگیری میبینی که معطر خوشت میاد، درست خوشت میاد، منم برام سخت بود ترک اون چایای معطر، ولی الان فهمیدم اصل چایی اینه آقا، چای خوره اینجوری چای میخورم. الان خودم هم دیگه انقدر روشن نمیخورم، یکم غلظت چایی رو بیشتر کردم، ولی خب خیلی تیره هم نمیخورم و واقعا من چایی رو بدون هیچی میخورم. یه بار همسر من به من گفت چای میخوری با قند اگه بخوری این خیلی بده، مثلا چاقت میکنه. من دیگه از اون به بعد کلا گذاشتم کنارش. حالا شاید یه روزی چای با نون پنیر بخورم، ولی نه، یعنی اصلا یک دلیلی که باعث شد لاغر شدم همین بود که این نون و اینا رو یکم از زندگیم حذف کردم، چاییم خالی خالی میخورم. یه چیزم که واقعا باید رعایت کنیم ترک این عادتهای بده دیگه، این عادتها داغون میکنه آدمو. من هیچی و اندازه نون تازه صبح، مثلا نون بربری با پنیر و گردو دوست ندارم، هیچی. ولی من این عادت رو ترک کردم، واقعا لاغر شدم، واقعا وزنم 62، باید برسونم وزنم به 59، ولی صورتم همیشه اینجوری هم انگاری که مثلا 70 کیلو هم. ولی خب حالا ترک قند کردم. یه چیزی هم دوست دارم بدونی، اینه که اگه خیلی هوس شیرینی میکنی، حالا زیاد به بحثمون ربط نداره ولی این تجربیاتمه، حالا خودم اینا رو کشفش کردم، باید به شما هم بگم چون به کسایی که دوستشون دارم همیشه میگم. اگه خیلی شیرینی دوست داری، عاشق شیرینی، مثلا هوس کردی یه دونه چیز کیک بخوری، من عاشق چیز کیکم، یا هوس کردی یه دونه کوکی بخوری، هر چی، حالا نمیدونم چی هوس کردی، سعی کن موقعی اینو بخوری که سیری. دقت کردی وقتی گشنمونه چقدر هوس شیرینی و اینجور داستانا میکنیم؟ ما وقتی گشنه ایم بریم یه چیز شیرین بخوریم، وقتی معده‌مون خالیه قندش صاف وارد خون ما میشه و خب به شدت تاثیر منفی داره، یعنی کلا جذب بدن میشه. ولی اگه ناهارتو بخوری بعد نیم ساعت بشینی چیز کیک رو بخوری، خب تاثیرش خیلی کمتره رو بدنت. پس اگه یه وقتی خیلی هوس کردی تو گشنگی این کارو نکن. اینم گفتم بهت بگم در مورد کارهای خونه و کارهای غذا
درست کردنم این نکاتی که گفتم رو رعایت کن، خیلی خیلی جلو میافتی، خیلی جلو میافتی. اگه میبینی بهت فشار میاد که مرغ و گوشت رو توی یه روز بگیری، همه اینا رو درست کنی، همه رو فلان کنی، به خاطر اون قضیه که گفتم اول فریز نکن، دوباره نذار یخش آب شه، خورشتش کن، دوباره نذار فریز شه، دوبار فریز نکن، یعنی میخری همون لحظه خورشتش کن بعد فریزش کن. به خاطر همین میتونی یه حرکتی بزنی، یه راهکاری دارم، تو یه روز مرغتو بخری، این کارا رو که انجام دادی خستگی در رفت، 2 روز دیگه 3 روز دیگه، حالا هول که نیستیم ما، بعد بری سراغ گوشته، مرحله مرحله انجامش بده. یا سبزیجات میخوای بگیری، مثلا لوبیا میخوای بگیری خورد کنی، اینا هرچی مواد آماده سازی غذات مرتب‌تر و منظم‌تر باشه کارت راحت‌تر. موقعی که مهمون دارم محاله بذارم این قرصای، بهش میگم قرصای پیاز، محاله بذارم این قرصای پیازمو که تو غذا ساز میریزم تموم بشه. بعد یه سری آدما هم بدشون میاد که پیاز بره زیر دندونشون، بخاطر همین این قرار بهتره که پیاز میکس شه. کلمه میکس یادم رفته بود میگفتم رنده. بهتره که این پیازه واقعا میکس شه که زیر دندون کسی نره و واقعا حالا تفت داده بشه. یه چیز دیگه هم بگم، میدونم که خیلیاتون از روغن استفاده میکنید، چون من سعی میکنم همیشه سالم خوری داشته باشم. بهتون پیشنهاد میکنم که غذا رو با روغن زیاد تفت ندین و از این اسپریای روغن بگیرید. همین روغنی که انقدر گرونه کمتر مصرف میشه، همین که همه جای مایتابت یا قابلمت روغن اسپری میشه. من اسپریم چند روز پیش شکست، دستمون خورد افتاد شکست، وگرنه بهت نشون میدادم. جنس خوبش رو بگیر، خب وگرنه جنس بعدش رو بگیری 3 بار 4 بار باید بری بگیری، بیشتر پولت هدر میره. اینو جنس خوبش رو بگیر و اسپری کن روغنو. این کار رو عزیز من همیشه میکرد، منم یاد گرفتم. از روغن خوب استفاده کن، یعنی کم روغن بزن، عوضش روغن خوب، نرو روغن دانه آفتاب گرم اینجوری خالیش کن. و روغنی که میگیری روغن مخصوص سرخ کردنی باشه. یه روغن دیگه هم بچه جدید گرفتم، اینه که خیلی باهاش حال میکنم، دستم چرب شد. ببین این روغن اسمش کامجده. خب کامجد، حالا من کنجدش رو گرفتم تصفیه شدهش، خیلی روغن خوبه، قیمتش خیلی جالبه. ببین این الان 399 تومنه، خب مخصوص پخت و پز و سالاده، ولی انواع و اقسامش رو داره، برای دانه ذرت داره، برای زیتون داره، دانه بگو انگور داره. فقط بذار وزنش رو بهت بگم، مطمئنم الان برات سوال پیش میاد. دیاره وزنش 675 سی سیه، ساخت ایران هم هست. خیلی به نظر من خوب و خفنه، خیلی خوبه، من خیلی باهاش حال میکنم. بعد از این خیلی ارزون تره، این سیسامه، این سیسامه خیلی گرونه بچه ها، قیمتش 1,090,000. وزنش رو ببینیم، حالا این شیشش هم که خودش کلی سنگینه، وزنش نوشته 1000 میلی لیتر، خیلی زیاده. بعد اصلا من باهاش حال نمیکنم، یک ذره هم بوی روغن زیتون رو نمیده. به نظرم این چیز مزخرفه. اینو همسر من اشتباهی دوباره رفت خرید، من باش نبودم، من اینو ترجیح میدم. این بزرگترش هم نهایتا الان گرون شده ها، بزرگش 300 و خورده بود، نمیدونم، حالا شاید چون کنجده. ولی در کل بچه ها روغن خوب مصرف کنید، مخصوص سرخ کردنیش رو بگیرید، مال سالادش رو بگیرید و دیگه کار درارید. خلاصه که امیدوارم بتونید زمان بندی کنید برنامه‌تون رو. من برای مدیریت زمانتون این ویدیو رو درست کردم و برای اینکه بتونید برنامه ریزی کنید تو روز، هم به زندگیتون برسین، هم به کاراتون برسین، بازدهیتون از زمانتون خیلی خیلی بره بالا، این ویدیو رو آماده کردم. حتما برید اینا رو نگاه کنید، خیلی به دردتون میخوره. دوستتون دارم. به من بگید دوست دارید ویدیو بعدی راجع به چی باشه و توی کامنت ها بنویسید. من معمولا عنوان ویدیوهامو از توی کامنت های شما انتخاب میکنم، پس کامنت کن و به هم بگو دوست داری در مورد چی باشه. دوست دارم. بای.